خطای در تاجیکستان رسما به مصاحبه اخیر رئیس حزب دموکراتی تاجیکستان سعید جعفر عثمانزاده به خبرگزاری از پلیوس اعتراض کرده است. عثمانزاده روز 28 دکبر در صحبت با این خبرگزاری از پیوستن تاجیکستان به اتحاد اقتصادی اوراسیا به خاطر تامین امنیتش پشتیبانی کرده و گفت تاجیکستان باید با روسیه نزدیک شود و از خطای فاصله بگیرد. ما در اساس منفعت‌های چین یا کشور دیگر باید کار نکنیم، در کار باشد می‌آیند. برعکس ما باید از چین یک قدم دور گریزیم. چین از نگاه اقتدار حربی و اقتصادی دولت ابرقدرت است. نفوذ چین در تاجیکستان برای کشور ما خطر دارد، اظهار داشت از جمله رهبر حزب دموکراتی تاجیکستان. محض همین سخنان عثمانزاده درباره مناسبت‌های تاجیکستان و خطای سبب اعتراض سفارت پکین در دوشنبه شده است. در نامه سفارت به از پلیوس گفته می شود که این سخنان ذکر شده تماما واقعیت ندارند و جوابگوی مناسبت‌های دوستانه و حسن همسایگی خطای و تاجیکستان و این دو خلق نیست. ما این را درک کردن نمیتوانیم. در ادامه نامه‌اش سفارت خطای ادعا میکند که قرضهایش به تاجیکستان به طور شفاف داده شدند و یگان قبقان ندارد. خطای و تاجیکستان دو همسایه به هم دوستند که آنها را کوه‌ها و دریاهای مشترک به هم می‌پیوندند. سازشنامه قرض بین دو کشور از طریق مذاکرات برابر حاصل شده است. این یک نقشه عاقلانه است که حکومت‌های هر دو کشور پذیرفتند. این سازشنامه یگان شرط سیاسی نمی‌گذارد و به اصطلاح قبقان قرضی ندارد. سفارت خطای اظهار امید کرده است که چنین سیاستمداران تاجیکستان به اصل کسبی جستجوی حقیقت بر اساس دلیل‌ها تکیه کرده بیانگر و پنهان‌کننده دروغ نمی‌شوند. سعید جعفر عثمانزاده در مصاحبه‌اش با خبرگزاری از پلیوس همچنین گفته بود که قرضهایی که ما از این کشور گرفتیم در آینده خطر دارد. آنها را هرچه تیزتر پرداخت نمودن لازم است. ما با دولت‌های ابرقدرت باید همکاری‌های زچ اقتصادی داشته باشیم که پیش از همه با آن همسرت نباشیم. قرض تاجیکستان تا 1 اکتبر سال جاری به 3 میلیارد و 262 میلیون دلار رسیده بود که این برابر 38.2% مجموع محصولات عمومی این کشور است. قریب 1.5 میلیارد یا تقریبا نصف قرض خارجی تاجیکستان را قرضهای خطای تشکیل میدهند. مقامات تاجیکستان قرضهای خطای را برای عملی ساختن طرح‌های مهم زیربنایی چون ساختمان راه‌ها مهم می‌شمارند و از آن تفسیف می‌کنند که پکین به فرق از سازمان‌های مولوی غربی در عوض قرضهایش شرط‌های سخت نمی‌گذارد. اما منتقدان قرضهای خطای را استعماری می‌شمارند و می‌گویند اگر دوشنبه این قرضها را در آینده پرداخت کردن نتواند مجبور می‌شود بخشی از استقلالش را یا باز یک قسم دیگری از قلمرو خود را به خطای بدهد.